تو زندگیم خیلی چیزا رو به تخمم گرفتم و خیلی‌هاشون هم نگرفتم و اونایی که به تخمم نگرفتم بودن که تفاوت‌ها رو ایجاد کردن. احتمالاً اینکه تو زندگیتون بشناسید که یه موقعیتی کلاً به کیرش بوده و توش موفقم شده. شاید هم بعضی جاها خودتون خیلی چیزا رو به تخمتون گرفتین و ازش رد شدین، حتی به بهترین شکل. شاید این به تخم گرفتن تو نگاه اول خیلی ساده و آسون به نظر بیاد، ولی خب یه دریاییه که زیر یه دریاچه قایم شده. حتی نمیدونم این جمله که الان گفتم یعنی چی، ولی خب به کیرم. خیلی از ما تو زندگی واسه این که به موقعیتایی که بی اهمیت بودن زیادی اهمیت دادیم به سختی و مشکل خوردیم. اگه یکی تو ترافیک واسمون چند تا بوق بزنه یا یه همکارمون یادش بره با همون سلام کنه یا حتی وقتی با رفیقامون برنامه چیدمون کنسل شده، به همشون زیادی اهمیت میدیم و فکرمون رو مشغول میکنن. برای چی؟ برای اینکه خودمون رو قانع کنه، نه اینکه فلانی راجعمون چی فکر میکنه. مشکل دقیقاً همینجاست. چون وقتی به همه چیز زیادی اهمیت میدیم، وقتی تصمیم میگیریم که به هر چیزی کوچیکی اهمیت بدیم تو زندگیمون، اون وقتی که حس میکنیم باید همیشه توی همه حالت‌ها راحت و خوشحال باشیم و همه چی هم خوب باشه. و اون موقع است که زندگی با یه کیر کلوف میاد سراغمون و میگادمون.